شرط سوم یادتون باشه این 4 تا شرط محقق بشه قطعا انقلاب محقق میشه، ولی حرف همه سر تحقق این دوتاست که الان میگیم. شرط سوم یاران است. کدوم یاران؟ سنخیت با رهبری داشته باشن، پاشون رو جا پای رهبری بگذارن، به دنبال اشاره گوشه چشم رهبری باشن، در مرتبه احاطه مدیریتی باشن، اهداف رهبر و کتاب رو خوب بشناسن، تا آخرین لحظه در کنار رهبر حتی جان دادن. اینا که محقق بشود، آیا محقق شده یا نه این مسئله است. باز این روایت رو صدوق در اکمال الدین نقل کرده، 377 باب 26 حدیث 2. روایت از جناب عبدالعظیم ابن حسنیه، حضرت عبدالعظیم از آقا امام جواد، که عبدالعظیم حسنی به آقا امام جواد عرض کرد آقا من دلم میخواد قائم از شماها باشه. خب روایت مفصله. حضرت جواد فرمود یجتمع الیه من اصحابه عدت و اهل بدر. حضرت فرمود بله ایشون میاد و با او به اندازه عدد اهل بدر جمعیت هست. اینا خلصینن. فاذا اجتمعت له هذه العدد من اهل الارض، اون وقتی که این 13 نفر جمع شدن، اظهر الله امره، خدا دستور میده یا الله آماده باشید، اما مأمور به خروج نیستن. کی مأمور به خروج میشن؟ فاذا کمل له العقد، اون وقتی که عقد کامل بشه. الان میگم عقد یعنی چه. و هو 10,000 رجل خرج باذن الله، 10,000 نفر بیان اون وقت تمام میشه. اون دوتا اولو که میدونستید، این سومی رو میدونید. مشکل اینجاست، اون 313 نفر رو هستن حرف نزنیم، اون 10,000 تا هستن. خب این هم شرط سوم. پس در تحقق شرط سوم ما کمیتمون لنگه. ممکنه 1 سال دیگه اینا باشند، ممکنه 100 سال دیگه باشن، ممکنه 200 سال دیگه باشن، ممکنه 500 سال پیشه، ما نمیدونیم. اما من و تو موظفیم به این که هم برای الان آماده بشیم هم برای آینده. چرا؟ چون ممکن است فردا باشه، ممکنه 200 سال دیگه باشه. آمادگی ما باید باشه، اما حکم به این که تمام است، درست است، محقق می شود نه. یادتون باشه ما داریم عقلی و استدلالی به مسئله آخرالزمان نگاه میکنیم، ما احساسی و عاطفی نمیخوایم نگاه کنیم. پس شرط سوم ما نمیدونیم کی محقق میشه، محقق شده یا نمیشه، پس باید منتظر باشیم.